برج کاشانه یکی از بناهای تاریخی شهر بستام در استان سمنان است. این برج آجری با ارتفاع حدود 20 متر در جنوب شرقی مجموعه تاریخی بستام قرار دارد و قدمت آن به دوره ایلخانی نسبت داده می شود، هرچند برخی منابع آن را به دوره سلجوقیان نیز مرتبط می دانند. ویژگی‌های برج کاشانه: ساختار معماری: این برج استوان‌های دارای بدن‌های آجری است و تزئینات ساده‌ای دارد. برخی معتقدند که در گذشته دارای کتیبه یا تزئینات بیشتری بوده که به مرور زمان از بین رفته است. کاربری برج: درباره کاربرد دقیق برج کاشانه نظرات مختلفی وجود دارد. برخی آن را مناره یک مسجد قدیمی می‌دانند، در حالی که برخی دیگر معتقدند یک برج راهنما برای مسافران و کاروانها بوده است. وجه تسمیه: دلیل نامگذاری برج به کاشانه مشخص نیست، اما احتمال دارد به دلیل کاربرد آن به عنوان دیدبانی یا هدایتگر مسیر بوده باشد. مقایسه با دیگر برج‌ها: برخی این بنا را از نظر ظاهری شبیه به برج گنبد قابوس در گلستان می‌دانند، اما با ابعادی کوچکتر و تزئیناتی ساده‌تر. این برج یکی از نمادهای تاریخی بستام است و در کنار آرامگاه بایزید بستامی از جاذبه‌های مهم گردشگری این شهر محسوب می‌شود.